دوستان عزیزم سلام. به کانال خودتون خوش اومدید. به یه ویدیوی پر از رازهای پنهان، داستانهای واقعی و لحظه‌های شوکه کننده در مورد آبیشک باچان، پسری که در سایه آمیتاب باچان غول سینما بزرگ شد. عاشق زنی شد که ملکه زیبایی دنیا بود و سالها با شایعه‌های جدایی، خیانت و فشارهای خانوادگی دست و پنجه نرم کرد، ولی هیچ وقت لب باز نکرد و هیچ وقت تسلیم نشد. تصور کنید پسری که از بچگی همه انتظار داشتن مثل پدر افسانه‌ایش بدرخشه، اما هر موفقیتش رو به نام خانوادگیش نوشتند و گفتن حقش نیست. در مدرسه با مشکل خوندن و نوشتن جنگید و همیشه تحت فشار بود. 5 سال عاشق دختری از یک خاندان بزرگ سینما شد. در تولد 60 سالگی پدرش همه ستاره‌ها جمع بودن و نامزدیشون رو با آتشبازی و جشن اعلام کردند. مادرش اون دختر رو دختر آیندم صدا کرد، اما فقط 4 ماه بعد بدون یک کلمه توضیح همه چیز مثل دود محو شد و رفت هوا و هیچ کس هیچ وقت نگفت واقعاً چی شد. حتی خود آبیشک در مصاحبه‌ها فقط لبخند زد و گفت زندگی گاهی اینطوریه. اما بعدش عاشق زیباترین زن دنیا شد. در فیلم‌ها کنار هم شیمیشون آتیش زد. در یک صحنه فیلم بهش پیشنهاد ازدواج داد. عروسی سلطنتی گرفتند و زندگی عاشقانه‌شون شروع شد. اما مشکلات زیادی براشون پیش اومد و شایعه جداییشون مثل طوفان اومد. عکس‌های جداگانه و حرف‌هایی از زندگی جدا، حتی دخالت‌های جایا و شوتا و شایعه خیانت آبیشک با همبازی جدیدش و همچنین رقیب‌های حسود در صنعت که شایعه می‌ساختن چون نمیتونستن تحمل کنن که پسر آمیتاب اینقدر خوش شانس باشه. اما آبیشک همیشه خندید. پشت این لبخندها درد پسر بودن در خانواده‌ای که هیچ طلاقی ندیده بود، همسر بودن زنی که همیشه ستاره‌تر و جلوتر از اون بود و حس این که حق واقعی هیچ وقت دیده نمیشه پنهان بود. این فقط نوک کوه یخ دوستان. امروز قرار یکی یکی همه لایه‌ها رو باز کنیم، از لحظه‌هایی که جایا و شوتا در روابط عاشقانش دخالت کردند تا شایعه‌های قدیمی طلاق پدر و مادرش که خانواده رو لرزون، از حسادت رقیب‌ها که شایعه‌های دروغین پخش می‌کردند، از زخم نامزدی‌های شکسته تا جنگ درونی که سالها طول کشید. لطفاً برای حمایت هرچه بیشتر از کانال خودتون لایک و هیجان افزایی کنید و اگه تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید همین حالا انجامش بدید تا ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. آبیشک باچان در 16 بهمن سال 1354 در خانه بزرگ خانوادگیشون در بمبئی به دنیا آمد. پدرش آمیتاب بزرگ، همون مردی که با نگاه نافذ و صدای رسا و مغرور سینمای بالیوود رو تسخیر کرده بود، و مادرش جایا، زنی قوی که هم بازیگر بود و هم سیاستمدار و همیشه سعی می‌کرد در این دنیای پر از نور و حاشیه خانواده رو مثل قلعه محکم نگه داره. خواهر بزرگتر شوتا هم در همین فضا بزرگ شده بود، جایی که دوربین‌ها همیشه روشن بودن و هر حرکت کوچیک میتونست تیتر روزنامه‌ها بشه. اما از 9 سالگی آبیشک با یک مشکل پنهان دست و پنجه نرم می‌کرد که کمتر کسی از بیرون میدونست. بیماری دیسلکسیا. خوندن و نوشتن براش مثل کندن کور بود. کلمات تو ذهنش قاطی می‌شدند. در مدرسه مسخره‌اش می‌کردند و آبیشک همیشه در اتاقش گریه می‌کرد. خانواده حمایتش کردند و اونو فرستادن به مدرسه‌های بهتر در بمبئی. بعد مدرسه مدرن در دهلی نو، کالج پیشرفته در سوئیس و حتی دانشگاه بوستون آمریکا برای خوندن درس تجارت. اما آبیشک قلبش جای دیگه‌ای بود. درس رو نیمه کاره گذاشت و گفت من بازیگر میشم. آمیتاب بزرگ هم کامل پشتش ایستاد و گفت برو پسرم دنبال رویاهات باش. ولی این تصمیم اولش با کلی درد همراه بود، چون همه منتظر بودن ببینن آیا واقعا استعداد داره یا فقط نام خانوادگیش رو یدک میکشه. ورود رسمیش به سینما در سال 1379 با فیلم پناهنده بود، کنار کارینا کاپور که اون هم اولین تجربهش بود. فیلم فروش معمولی داشت، ولی همه چشم‌ها فقط به آبیشک بود. رسانه‌ها میگفتن پسر آمیتاب اومده، منتقدا با ذره‌بین نگاه می‌کردن. مردم در خیابان‌ها میگفتن باید مثل پدرش باشه وگرنه هیچی نیست. بعدش چند سال سخت اومد. فیلم‌ها یکی یکی شکست می‌خوردن. کارگردان‌ها میگفتن انتظارها اونقدر بالاست که اگه این فیلم هم نگیره همه ضرر می‌کنن. رسانه‌ها بعد از چند تا کار ناموفق حتی بر نمیگشتن سمتش. آبیشک بعداً در مصاحبه‌های خصوصی گفت که هیچ کس نمیخواست منو معرفی کنه چون میترسیدن شکست بخورن. من قربانی منفی نپوتیزم شدم، نه مثبتش. تصور کنید در سن 20 تا 25 سالگی با وجود تلاش شبانه روز فقط به خاطر نام پدرت
درها رو به روت ببندن. این دقیقاً همون جایی بود که حس می‌کرد حقش به عنوان یک جوان با استعداد کاملاً ضایع شده. رقیب‌های همسنش حسادت می‌کردند، پشت صحنه شایعه می‌ساختند که این فقط به خاطر باباشه و آبشک در سکوت تحمل می‌کرد. اما سال 1383 همه چیز عوض شد. با فیلم جوانان کنار چند ستاره دیگه درخشید و نشون داد که میتونه نقش‌های سنگین و جدی بازی کنه. بعد فیلم هیاهو اومد و آبشک با نقش پلیس جدی و جذاب یهو دل همه رو برد. فیلم استاد کنار آشواریا رای موفقیت بزرگترش بود. جایی که نگاه‌ها و شیمیشون روی پرده همه رو مجذوب کرد. فیلم ماجرای بانتی و بابلی، فیلم هرگز خداحافظی نکن و فیلم سرکار و کل کار دیگه کم کم ثابت کرد که آبشک واقعاً استعداد داره. جایزه بهترین بازیگر مکمل رو برد. ولی باز هم یک جمله تکراری میشنید. خوبه ولی به پای پدرش نمیرسه. این جمله مثل خنجر بود، چون هر موفقیت رو میگرفتند و میگفتند به خاطر نام خانوادگیه. رقیب‌ها در مصاحبه‌های غیر مستقیم میگفتند بعضی‌ها با نقره به دنیا میان و آبشک کاملا میدونست که منظورشون چیه. این حسادت‌ها شایعه‌های دروغین رو بیشتر میکرد، چون نمیتونستن ببینن یک پسر از خانواده بزرگ بدون کمک مستقیم پدر داره راه خودش رو باز میکنه. حالا بریم سراغ روابط عاشقانش که اونها هم مثل فیلمش پر از تنش و بالا و پایین بود و بخشی پر از پیچ و تاب و رازه. اولین عشق جدیش کاریشما کاپور بود، ستاره درخشان دهه 90 از خاندان معروف کاپورها. رابطه‌شون حدود سال 1376 شروع شد. 5 سال کامل عمیق و جدی. خانواده‌ها خیلی نزدیک بودن. حتی از طریق ازدواج شوتا با نیکیل ناندا همه فکر می‌کردن این زوج آینده سینما رو روشن می‌کنند. در تولد 60 سالگی آمیتاب در سال 1381 در یک جشن بزرگ با صدها ستاره نامزدیشون رو اعلام کردند. جایا باچان کاریشما رو بغل کرد و گفت دختر آیندم. عکس‌ها همه جا پخش شد. رسانه‌ها دیوونه شدند از خوشحالی. اما 4 ماه بعد ناگهان همه چیز تموم شد. هیچ مصاحبه‌ای، هیچ توضیحی، فقط سکوت کامل از هر دو طرف. شایعه‌ها مثل آتش توی جنگل پخش شد. بعضیا گفتن مادر کاریشما با بیتا مخالف بوده و فشار آورده. بعضیا حرف از اختلافات خانوادگی زدند. بعضیا گفتن جایا و شوتا در این رابطه دخالت کردند و نظر دادند که این ازدواج مناسب نیست. آبشک هیچ وقت جزئیات رو نگفت. فقط سالها بعد در یک گفتگوی کوتاه فقط لبخندی زد و گفت گاهی چیزها تموم میشند و باید پذیرفت. تصور کنید 5 سال عشق واقعی، نامزدی عمومی با جشن بزرگ، بعد یهو هیچی. که این اتفاق ناگهانی قلب آبشک رو شکست و یکی از بزرگترین جنجال‌های اولیه زندگی شد. رقیب‌ها هم شایعه ساختن که حتی در عشق هم نمیتونه موفق باشه، چون سایه پدرش آمیتاب بزرگ روشه. یکی از تاریک‌ترین و پرحاشیه‌ترین شایعه‌های زندگی آبشک مربوط به رابطه کوتاه و پر از تنشش با رانی موکرجی بود. ستاره‌ای که شیمیشون در فیلم‌ها برق می‌زد. اما پشت صحنه همه چیز به خاطر یک صحنه خاص و ممنوعه کاملا نابود شد. رابطه‌شون در سال 1380 شروع شد. وقتی آبشک تازه وارد سینما شده بود و رانی یکی از ستاره‌های در حال صعود بود. اولین همکاریشون در فیلم اینجا بود، جایی که نگاه‌ها و نزدیکیشون روی پرده همه رو مجذوب کرد. آرام آرام رابطه خارج از فیلم جدی شد و 5 سال طول کشید، پر از لحظات خصوصی، سفرها و حتی برنامه‌ریزی برای آیندهشون. خانواده‌ها هم در جریان بودند. جایا باچان گاهی با رانی گرم می‌گرفت و شایع شده بود که این زوج میتونن آینده سینما رو روشن کنن. اما مادر رانی، کریشنا موکرجی، از اول مخالف رابطه‌شون بود. اون میگفت که این خانواده باچان‌ها پر از حاشیه است. سایه آمیتاب روش سنگینی میکنه. آبشک هم نمیتونه رانی رو خوشبخت کنه. مخالفت‌ها شدیدتر شد چون رانی احساس میکرد جایا و شوتا توی رابطه دخالت میکنند و نظر میدن و همش میگن که این ازدواج مناسب آبشک نیست. آبشک گیر افتاده بود بین عشقش و فشار خانواده. اما ضربه نهایی در سال 1384 اومد. وقتی رانی و آمیتاب باچان، پدر آبشک، در فیلم سیاه با همدیگه کار کردند. فیلم درام سنگین بود، پر از صحنه‌های احساسی عمیق بین آمیتاب که یک معلم نابینا بود و رانی که شاگرد ناشنوا و نابینا. یکی از صحنه‌های کلیدی لحظه خیلی نزدیک و احساسی بود، جایی که آمیتاب و رانی خیلی به هم نزدیک شدند. دست‌ها روی صورت، نگاه‌های طولانی و بوسه لب بینشون و یک حس ممنوعه که مرز بین بازیگری و واقعیت رو محو کرد. این صحنه در سینما پخش شد و رسانه‌ها دیوانه شدند. شایعه‌ها پخش شد که این نزدیکی واقعی بوده، نه فقط بازی. آبشک بعد از دیدن این فیلم کاملاً به هم ریخت. تصور کن دوست دخترت در یک صحنه ممنوعه با پدر خودت اینقدر نزدیک باشه.
حسادت، خشم و احساس خیانت همه با هم قاطی شد. حتی شایع شده بود که آمیتاب و رانی در پشت صحنه هم شیمی واقعی داشتند، هرچند هیچ وقت تایید نشد. این صحنه ممنوعه علت اصلی جداییشون شد. آبشک نتونست تحمل کنه. رابطه تموم شد و هیچ توضیح رسمی ندادن. رانی بعداً در مصاحبه گفت گذشته ها گذشته، اما نزدیکاش میگفتن این ماجرا قلب آبشک رو شکست و باعث شد که احساس کنه حتی در عشق هم حقش ضایع میشه، چون پدرش ناخواسته یا خواسته وسط اومد. جایا هم که همیشه مخالف بود، بعد از این ماجرا بیشتر فشار آورد تا آبشک از رانی فاصله بگیره. این ماجرا یکی از تلخ‌ترین فصل‌های زندگی آبشک بود، چون نه تنها عشقش رو از دست داد، بلکه سایه پدر افسانه‌ایش حتی در روابط عاطفیش هم دنبالش میکرد. بعد از این زخم، آبشک با آشواریا رای آشنا شد. اولین دیدار جدیشون در سوئیس بود، وقتی آشواریا داشت فیلم میساخت. از طریق دوست مشترک، زیبایی و شخصیت قوی آشواریا، آبشک رو کاملا مجذوب خودش کرد. رابطه جدیشون در فیلم هیاهو و استاد شروع شد. شیمیشون اونقدر واقعی بود که همه فهمیدن عشق واقعیه. در صحنه‌ای از فیلم استاد، آبشک جلوی دوربین به آشواریا پیشنهاد ازدواج داد. لحظه‌ای که هنوز در قلب طرفدارها مونده. در سال 1386 با یک عروسی سنتی و باشکوه در بمبئی پر از گل و نور و ستاره ازدواج کردند. دخترشون آرادیا در سال 1390 به دنیا آمد و خانواده کامل به نظر می رسید. اما از همون روز اول شایعه ها شروع شد. مردم می گفتن آشواریا ستاره بزرگتره، بین المللی تره. آبشک همیشه در سایش میمونه. در خانواده باچان گاهی آشواریا و آرادیا جدا به مراسم ها می اومدند و فوری شایعه جدایی پخش شد. آبشک همیشه می گفت ما زندگی خصوصی داریم، ولی رسانه ها ولش نمی کردن. جایا و شوتا هم نقش خودشون رو داشتن. جایا همیشه محافظ خانواده بود. شایع بود که آشواریا رو کامل به عنوان عروس نپذیرفته. در یک ویدیوی قدیمی که وایرال شد، جایا گفت که آشواریا عروس منه نه دخترم و این حرف مثل بمب ترکید. شوتا هم گاهی در شبکه‌های اجتماعی پست‌های رمزآلود می‌گذاشت که مردم تفسیر می‌کردن به عنوان نشانه اختلاف خانوادگیشونه. حتی شایع بود که جایا و شوتا در تصمیم‌گیری‌های بزرگ آبشک نظر می‌دادند و گاهی فشار می‌آوردند. آبشک هیچ وقت علنی نگفت، ولی نزدیکان می‌گفتند در این خانواده نظر مادر و خواهر خیلی مهمه. شایعه طلاق آبشک و آشواریا از سالها پیش شروع شد، اما در سال 1403 و 1404 مثل طوفان بزرگ شد. در عروسی آنانتا آمبانی بقیه خانواده باچان با همدیگه اومدن، اما آشواریا و آرادیا جدا رسیدن. عکس‌ها همه جا پخش شد و مردم گفتن این یعنی جدایی. تولدهای همدیگر رو گاهی تبریک نمیگفتن. ظاهر جداگانه در جشنواره‌ها و شایعه زندگی جداگانه. حتی حرف از این بود که فقط به خاطر دخترشون با همدیگه هستن. آبشک در آذر 1404 بالاخره سکوتش رو شکست و گفت این حرفها کاملا غلط و بدجنسانه است. ساخته رسانه هاست. هیچ پایه واقعی نداره. من حقیقت آشواریا رو میدونم، اون هم حقیقت من رو. ما همیشه به یک خانواده عاشق برمیگردیم. آشواریا در جشنواره کن 1404 حلقه ازدواجش رو نشون داد و عکس تعطیلات نیویورک 1404 رو با همدیگه منتشر کردند. اما شایعه‌ها دست از سرشون بر نمی‌داشت. رقیب‌های حسود در صنعت که سالها از موفقیت‌های آبشک به خاطر نام خانوادگیش دلخور بودند، این شایعه‌ها رو بیشتر پخش می‌کردند، چون نمی‌تونستن ببینن یک نفر با این همه شانس در زندگیش، یعنی پسر آمیتاب بودن و همسر آشواریا رای بودن، هنوز هم موفق هستش. شایعه‌های قدیمی‌تر هم بود. پدر و مادر آبشک، آمیتاب و جایا در دهه‌های 60 و 70 شمسی شایعه طلاق سنگینی داشتن. آمیتاب با حاشیه‌های خودش درگیر بود. خانواده لحظه‌های سختی رو گذروند، اما هیچ وقت جدا نشدن. سنتی که در خانواده باچان هیچ طلاقی دیده نشده. شوتا خواهر آبشک هم سالها شایعه طلاق با نیکیل ناندا رو داشت. مردم میگفتن که جدا زندگی میکنن، اما بچه‌هاشون با مادر بزرگشون هستن. ولی شوتا همیشه سکوت کرد. حتی اخیراً در اوج شایعه جدایی آبشک، شوتا و نیکیل یه گلدان زیبا برای مادر آشواریا فرستادن تا نشون بدن که خانواده هنوز هم متحده. آبشک همیشه بین دو غول ایستاده بود. پدر افسانه‌ای که هیچ کس نمیتونست بهش برسه و همسرش آشواریا که زیبایی و موفقیت جهانیش همه رو مجذوب میکرد. رقیب‌ها حسادت میکردن، شایعه میساختن، رسانه‌ها بزرگش میکردن و آبشک در سکوت تحمل میکرد و فقط گاهی با لبخند و آرامش میگفت زندگی واقعی ما خصوصی هستش. با همه این زخم‌ها از نامزدی‌های شکسته، فشار سایه پدر، دخالت‌های مستقیم خانوادگی، جایا و شوتا، شایعه‌های خیانت و جدایی، آبشک مرد خانواده موند
با آرادیا خیلی نزدیک، آشواریا رو حمایت کرد و هنوز هم با لبخند روی صحنه میسته. خب دوستان عزیز، نظر شما در مورد آبشک چیه؟ دوست دارم به هم بگید که کدوم فیلمش رو بیشتر دوست دارید یا باهاش خاطره دارید. برای حمایت هرچه بیشتر از کانالتون، ویدیو رو برای دوستان و نزدیکاتون هم بفرستید تا همه بدونن که پشت ظاهر آرام آبشک چه طوفان‌هایی گذشته. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی، خدایار و نگهدارتون.